سرخط خبرها. پنجمین روز جنگ امریکا و اسرائیل علیه ایران. ترامپ کردها را برای نبرد زمینی با ایران بسیج می کند. این جنگ چریکی نیست و سپاه در جنگ‌های جبهه‌ای و میدانی برنده است چون توان منظم دارد. آمادگی ترکیه به میانجیگری میان کابل و اسلام آباد. رجب طیب اردوغان خواستار تامین آتش بس میان افغانستان و پاکستان شد. روسیه و چین مداخله کنند، مداخله سیاسی بکنند، اخلاقا ایجاب میکنند. افزایش آوارگی در امتداد خط فرضی دیورند. هزاران تن از باشندگان محل مجبور به ترک خانه‌های خود شدند. مناطق مسکونی هدف قرار گرفتند و کودکان نیز در میان کشته شدگان و زخمی‌ها هستند. سلام و وقتتان بخیر و بسته خبری این ساعت میز خبر از آفاق خوش آمدید. امروز چهارشنبه 13 مهود 1404 هجری خورشیدی است که مصادف است با 4 مارس 2026 میلادی. من فردین سعیدی هستم. مشروع خبرها. در پنجمین روز جنگ هوایی مشترک امریکا و اسرائیل علیه ایران، ترامپ تلاش‌ها را برای راه اندازی جنگ زمینی در ایران آغاز کرده است. شبکه خبری CNN به نقل از منابع خود گزارش داده که امریکا نیروهای کرد را برای راه اندازی جنگ زمینی با ایران بسیج و تجهیز می‌کند. حضرت محمدی بیغش گزارش می‌دهد. این روزها منطقه درگیر جنگ تمام عیار شده، جنگی که شعله‌های آن در بخش‌های مختلف خاور میانه زبانه می‌کشد. با حمله مشترک امریکا و اسرائیل به ایران، فضای منطقه بیش از پیش بوی خون و خاکستر گرفته و بار دیگر سایه ناامنی بر سر شهروندان سنگینی می‌کند. فرمانده مرکزی ارتش امریکا یا سنتکام میگوید که تاکنون حدود 2000 هدف را در ایران مورد حمله قرار دادند. او در پیام ویدیویی گفته که این ماموریت با مشارکت بیش از 50,000 نیرو، 200 جنگنده، 2 ناو هواپیمابر و بم افکنها انجام شده است. او گفت آنان تاکنون 17 شناور ایرانی را از بین بردند و اکنون حتی یک شناور ایرانی در حال حرکت در خلیج فارس، تنگه هرمز یا دریای عمان نیست. ایران تاکنون بیش از 500 موشک بالستیک و بیش از 2000 پهپاد شلیک و پرتاب کرده است. بیش از 50,000 نظامی، 200 جنگنده، 2 ناو هواپیمابر و بم افکنها در حملات امریکا به ایران شرکت دارند. در مقابل خبرگزاری فارس به نقل از سپاه پاسداران نوشته که کنترل کامل تنگه هرمز را به دست گرفتند. سخنگوی سپاه پاسداران نیز گفته که در حمله ایران به پایگاه‌های امریکا در خاور میانه تاکنون بیش از 160 امریکایی کشته شدند. هدف قرار دادن پایگاه تفنگداران تروریست نیروی دریایی آمریکا در پایگاه عریفجان با 10 فروند پهپاد انهدامی. این پایگاه محل تجمع تروریست‌های آمریکایی در شهر دبی امارات است که بیش از 160 تفنگدار تروریست در آن حضور داشتند. طبق اخبار میدانی، تلفات آمریکا در این حمله ترکیبی پهپادی موشکی بیش از 100 نفر برآورد شده است. همزمان با ورود جنگ هوایی مشترک امریکا و اسرائیل علیه ایران به پنجمین روز، شبکه خبری CNN به نقل از منابع در سازمان اطلاعات مرکزی امریکا گزارش داده که امریکا نیروهای کرد را برای راه اندازی جنگ زمینی به ایران بسیج و تجهیز می کند. این شبکه خبری همچنین گزارش داده که ترامپ با سران کرد در عراق صحبت کرده است. اما پرسش اینجاست که آیا واشنگتن می تواند با استفاده از نیروهای کرد ایران را بی‌ثبات کند و آیا این نیروها توان آن را دارند که در برابر سپاه پاسداران انقلاب اسلامی بیستند؟ اما در شرایط فعلی هر گروه نیابتی که به وجود میاد، ما فکر نکنم توان مقابله با دولت منظم و سپاه را داشته باشد، چون جنگ چریکی نیست و سپاه در جنگ‌های جبهه‌ای و میدانی برنده است چون توان منظم دارد.
کردها عمدتاً در ترکیه، ایران، عراق و سوریه ساکنند و بخشی از جریان‌های سیاسی آنان خواهان حقوق بیشتر یا خودمختاری هستند. اما چرا آمریکایی‌ها بارها در میانه مذاکرات با دور زدن مسیرهای دیپلماتیک به اقدام نظامی در برابر ایران متوسل می‌شوند؟ نیویورک تایمز گزارش داده که نتانیاهو در سوق دادن ترامپ به جنگ با ایران نقش کلیدی داشته است. این روزنامه نوشته که نتانیاهو ماها دونالد ترامپ را برای آغاز اقدام نظامی علیه ایران تحت فشار قرار داده و تلاش کرده تا مذاکرات دیپلماتیک را بی اثر کند. عملیاتی که در نهایت به اجرای یک عملیات نظامی مشترک انجامید که منجر به کشته شدن رهبر مذهبی و دیگر چهره‌های برجسته ایران شد و همچنان جنگ گسترده ای را در منطقه آغاز کرد. جنگی که هنوز هیچ نشانه از پایان آن به چشم نمی‌خورد. پس از تشدید رویارویی نظامی کابل و اسلام آباد، ترکیه خواستار تامین آتش بس میان افغانستان و پاکستان شده است. رئیس جمهور ترکیه گفته که کشورش آماده هر گونه همکاری و کمک برای کاهش تنش‌ها است. اناهیتا اندر با شرح بیشتر. در ادامه درگیری‌ها میان کابل و اسلام آباد، دفتر ارتباطات ریاست جمهوری ترکیه از گفتگوی تلفنی میان رجب طیب اردوغان، رئیس جمهور ترکیه و شهباز شریف نخست وزیر پاکستان خبر داده است. در این تماس تلفنی پیرامون تحکیم ثبات منطقه‌ای و کاهش تنش‌ها گفتگو صورت گرفته است. اردوغان در این تماس بار دیگر بر تلاش‌های انقره برای برقراری دوباره آتش بس میان افغانستان و پاکستان که بیشتر به ابتکار ترکیه ایجاد شده بود را مورد تاکید قرار داده و افزوده است که این کشور آماده است در این زمینه همکاری و کمک‌های لازم را ارائه کند. حال هم وقت است تا کشورهای منطقه چون ترکیه و کشورهای عربی و یا هم روسیه و چین مداخله کنند، مداخله سیاسی بکنند، اخلاقا ایجاب میکنند تا موارد جنگی را با پایان برسانند. با این حال زلمه خلیلزاد نماینده پیشین امریکا برای صلح افغانستان در توییت اظهار داشته که فکر نمی کند مردم پاکستان از سیاست‌های حکومت خود حمایت کنند. خلیلزاد همچنان تاکید کرده که فاصله ها میان مردم و حکومت این کشور در حال گسترش است. این جنگ با اساس چراغ سبز امریکا و پولی که از امریکا گرفته بود به تسلسل جنگ ایران بالای افغانستان هم اینها آغاز کردن تا میخواستن که اډه بگرام و بگیرن و آن اډه را به امریکایی ها توفه بدهند. هدف اساسی این جنگ همی بود. با این حال شمار از آگاهان سیاسی با اشاره به حملات بی‌مورد پاکستان به خاک افغانستان که بیشتر از افراد ملکی را هدف قرار داده است میگویند که پاکستان باید پاسخگوی اقدامات خود علیه مردم افغانستان باشد. آنان تاکید میکنند که این کشور باید خسارات ناشی از عملکرد خود را جبران کرده و روابط دوجانبه را بر پایه احترام متقابل بازسازی کند. پاکستان ته دا بهتره وي خپل سیاستونو ته هم د خپل خلکو په مورد کې هم د افغانستان مورد کې تغییر ورکړي. البته د افغانستان نه وزر وغواړي، معذرت وغواړي، دغه ویجاړي سیمن سره وسه د دې تاوان ورکړي. این در حال است که با آغاز درگیری‌ها میان نیروهای امارت اسلامی و نظامیان پاکستان، کشورها و نهادهای زیاد همچون قطر، عربستان سعودی، ازبکستان، ایران، سازمان ملل متحد، اتحادیه اروپا و برخی کشورهای دیگر واکنش دادند و از طرفهای درگیر خواهان خویشتن‌داری شدند. در همین حال ادامه درگیری میان نیروهای امارت اسلامی و نظامیان پاکستانی در امتداد خط فرضی دیورند سبب شده که هزاران تن از باشندگان محل مجبور به ترک خانه‌های خود شوند. گزارشی از نصران امیری. در پای افزایش درگیری‌ها میان نیروهای امارت اسلامی و نظامیان پاکستانی در امتداد خط فرضی، هزاران تن از باشندگان محل مجبور به ترک خانه‌های خود شدند. سخنگوی دبیرکل سازمان ملل در نشست خبریش اعلام کرد که نزدیک به 66,000 تن در 5 ولایت شرقی و جنوب شرقی افغانستان آواره شدند. استفان دوجاریک با تاکید بر رعایت حقوق بین الملل بشردوستانه تصریح کرد که مراکز درمانی نباید مورد حمله قرار بگیرد. او در مورد نقش سازمان ملل در روند صلح میان کابل و اسلام آباد اظهار داشت که تمرکز این نهاد در حال حاضر بر رسیدگی به وضعیت بشردوستانه و کاهش پیامدهای انسانی ناشی از این درگیری ها است.
در افغانستان گزارش شده است که نزدیک به 66,000 نفر در 5 ولایت شرقی و جنوب شرقی آواره شدند. مناطق مسکونی هدف قرار گرفتند و کودکان نیز در میان کشته شدگان و زخمی ها هستند. در حال حاضر تمرکز ما بیشتر بر مسائل بشردوستانه و تلاش برای کاهش پیامدهای انسانی این درگیری هاست. با گذشت یک هفته از درگیری های شدید میان کابل و اسلام آباد تاکنون هیچ کشور یا نهاد بین المللی اقدام موثر برای میانجیگری و کاهش این تنش ها انجام نداده است. در چنین شرایط این پرسش مطرح می شود که سازمان ملل متحد برای جلوگیری از گسترش بحران چه نقش می تواند ایفا کند؟ اوضاع و احوال جنگی در افغانستان به طور بسیار بغرنج و پیچیده‌تر میشه. متاسفانه کشور پاکستان علیرغم منشور ملل متحد، علیرغم کنوانسیون‌های مختلف ملل متحد و علیرغم اعلامیه جهانی حقوق بشر به طور یک جانبه علیه افغانستان تاخته و امروز حیات اطفال و زنان و بیگناهای مردم افغانستان تهدید میکنه. پاکستان یک وقت ما برش میگفتیم 50 سال 60 سال پیش که آتش برات میرسه، رسید. حالی چی آتش برآمده؟ ما جهان هم میگیم که اگر شما بی تفاوت در نامنی افغانستان باشین، سرنوشت مردم افغانستان باشین، برتون میرسه این نامنی و ناامن میشین. 45 سال بعد، 40 سال بعد پاکستان و شاید 100 سال بعد هم شاید از که زودتر شما ناامن شوین. این در حال است که روز گذشته معاون سخنگوی امارت اسلامی اعلام کرد که در پی حملات هوایی پاکستان 110 غیر نظامی جان باخته و 130 تن دیگر زخمی شدند. به گفته حمدالله فطرت این حملات همچنین باعث تخریب کامل 37 خانه مسکونی و آسیب جزئی به 216 منزل شده است. سپاسگزاری میکنیم از همراهی شما تا این دم. به همین ترتیب رسیدیم به پایان مجموعه خبری این ساعت از میز خبر. تا دیدار بعد، خدا نگهدار.